دوستان عزیزم سلام. بخشی هستم محقق سبک زندگی سالم و تکنولوژیست جراحی و در این ویدیو درباره گیاه سیاهدانه صحبت میکنم. یک گیاه بسیار ویژه که سرشار از خواص درمانی هستش. اولین خاصیت گیاه سیاهدانه سیاه کردن موهای سر هست. اگه به مدت 1 تا 2 ماه دستاتون رو آغشته به سیاهدانه بکنید، روغنش و به موهاتون بمالید، شاهد سیاه شدن موهای سفیدتون خواهید بود. یک سری ممنوعات هم داره که در پایان ویدیو خدمتتون عرض خواهم کرد، اما ترجیح میدیم ابتدا از ویژگی‌های بسیار خوبش صحبت بکنیم. البته دقت کنید، اگر سرد مزاج هستید به راحتی میتونید استفاده بکنید، اما اگر مزاج گرم دارید یک مقدار روی پوستتون تست بکنید. اگه التهاب نداشت میتونید براش استفاده بکنید. مورد بعدی برای تقویت حافظه و پیشگیری از آلزایمر بسیار خوب هستش. بوییدن روغن سیاهدانه و مالیدن کف سر با روغن سیاهدانه باعث نفوذ کردن گرمای سیاهدانه به مغز و در نتیجه بهبود تمرکز و حافظه میشه. برای افرادی که افسردگی دارن هم بسیار خوب هستش. مورد بعد برای سینوس ها هستش. یکی از بهترین داروها برای سینوزیت روغن سیاهدانه هستش. یک قطره داخل یکی از حفره‌های بینی بچکونید، شب بعد هم داخل حفره بعدی بچکونید، رو به پشت بخوابید، اجازه بدید روغن کاملا داخل حفره بینی بشه. یک مقدار شاید بسوزونه ولی بسیار عالی هست برای رفع پولیپ بینی، برای باز کردن گرفتگی‌های بینی و اثر فوق‌العاده‌ای برای درمان سینوزیت داره. نسخه بعد برای سرماخوردگی هستش. برای افرادی که میخوان عفونت ناحیه گلو دچار نشن و از سرماخوردگی هم پیشگیری بکنن، سیاهدانه بهترین دارو هست برای تقویت سیستم ایمنی. تحقیقات خیلی زیادی روی این گیاه انجام شده، در حال انجام هم هست و تجربیات پزشکان همین رو تایید میکنه که این گیاه بسیار اثر بخش هست در درمان سرماخوردگی. کافیه روزی چند تا دونه سیاهدانه رو 5 تا 6 عدد رو بجوید روزها، باعث تقویت سیستم ایمنی شما میشه و از سرماخوردگی در فصل سرما بسیار جلوگیری میکنه. به طرق دیگه هم میتونید استفاده بکنید. میتونید یه مقدار خیلی کم، نصف قاشق چایخوری سیاهدانه رو نیم کوب بکنید و بلافاصله با 3 برابر اون مقدار عسل مخلوط بکنید تا موادش با هم دیگه ترکیب بشه و خواصش رو از دست نمیده و اونها رو روزانه میتونید مصرف بکنید. سیستم ایمنیتون فوق‌العاده تقویت خواهد شد. اما از برای کسانی که ناراحتی قلبی دارن این مورد رو تست بکنن جواب میده. موقعی که قلبشون درد میگیره، ناحیه پشت بین 2 کتف و همچنین ناحیه قفسه سینه رو با روغن سیاهدانه چرب بکنید و 3 بار بگیرید کمی گرم بشه. خیلی سریع باعث بهبود درد ناحیه قلبشون میشه. و اگر فشار خون بالا رفته باشه، کافیه 2 قطره روغن سیاهدانه زیر زبون بچکونید، فشار خون رو بلافاصله پایین میاره. کار قرص زیر زبون رو انجام میده، ولی بایستی ملاحظه بکنن که زیاد مصرف نکنن و همزمان با مصرف داروهای فشار خون نباشه، چون خیلی کاهش میده فشار خون رو. روزی 2 گرم بین 40 تا 50 روز استفاده بشه، دیگه نیازی به مصرف قرص‌های فشار خون نیست. مورد بعدی مصرف روغن سیاهدانه و یا مصرف نیم کوب شده سیاهدانه با عسل هست برای بهبود سردی‌های گوارشی و معده درد. خیلی خوب هست. مورد بعد برای بهبود دردهای قاعدگی است. خانم‌ها اگه دوره پریودی هستین و درد رو خیلی تجربه می‌کنید، روغن سیاهدانه رو روی موضعی که درد می‌کنه بمالید، خیلی سریع باعث تسکین دردهاتون خواهد شد. برای افرادی که درد کمر دارن، برای دردها، اگه افرادی هستید که 50 سال رو رد کردید یا حوالی 50 سال هستید یا هر سنی، اگر دردی رو تحمل میکنید، بهترین روغن برای تسکین دردهاتون روغن سیاهدانه هستش. بمالید روی موضع و خیلی سریع تسکین درد رو تجربه خواهید کرد. اما دوستان، برای افرادی که مشکلات جنسی دارن، برای افرادی که زود انزالی دارن، از بهترین داروها روغن سیاهدانه هست که توصیه میکنیم حتما استفاده بکنن. روی ناحیه تناسلی بمالن کامل. برای رفع زود انزالی در آقایان بسیار مناسب هستش. به مدت 40 شب استفاده بکنن، این مشکلشون برطرف خواهد شد، به شرطی که کاملا منطقه رو تا ناحیه مقعد و زیر بیضه ها رو چرب بکنن با روغن سیاهدانه.
حتما جواب خواهند گرفت. از خواص دیگر روغن سیاه‌دانه برای افرادی هستش که تکرر ادرار دارند، مشکلات شب ادراری دارند، برای افرادی که دفع بی اراده مدفوع دارند، حتی ممکن است با توصیه جراحی هم روبرو شده باشند، میتونن در ناحیه مقعد بمانند روغنش رو و یک مقدار هم داخل مقعد اگه قرار بدن باعث بهبود شرایط خواهد شد و مشکلشون رو برطرف میکنه. اما دوستان اگه درد کلیه رو تجربه میکنید باز هم نگران نباشید، از روغن سیاه‌دانه میتونید برای بهبود درد کلیه استفاده بکنید. روی ناحیه کلیه بمالید، کاملا آغشته بکنید و روش نایلون بگیرید، اگه نشد با یک کمربندی چیزی پارچه‌ای ببندید و اجازه بدید گرم بمونه. به سرعت درد کلیه رو کاهش میده. افرادی هم که سنگ کلیه دارن ایشون هم میتونن استفاده بکنن از سیاه‌دانه، به این صورت که اینها از نیمکوب سیاه‌دانه و ترکیبش با 3 برابر اون عسل، یعنی نیم قاشق چایخوری سیاه‌دانه نیمکوب شده علاوه 3 قاشق چایخوری عسل با هم دیگه ترکیب بکنن و هر 8 ساعت یک بار 1 قاشق چایخوری ازش میل بکنن، باعث بهبود دردهاشون میشه و دفع سنگ‌های کلیوی رو موجب میشه. دوستان عزیزم اگه تا اینجای ویدیو براتون مطلب جدید آموزنده داشته لطفاً با لایک و سابسکرایبتون ما رو حمایت کنید. نظرات ارزشمندتون رو برامون کامنت کنید تا برسیم به ادامه این مطلب. دوستان گفتیم که سیاه‌دانه از بهترین داروها برای برطرف کردن مشکلات درد کمر هستش. افرادی که عرض کردم پا به سن هستن بهترین درمان هست برای دردهاشون. بمالن روی محلی که درد میکنه، چه زانو درد باشه، کمر درد باشه، بهترین جواب رو میگیرن چون اثرات ضد التهابی فوق العاده داره روغن سیاه‌دانه و میتونید به راحتی ازش استفاده بکنید و نگران عوارضش هم نباشید. دوستان اول ویدیو خدمتتون عرض کردم که برای افراد با طبع گرم و گرم مزاج یک مقدار باید با احتیاط مصرف بکنن چون سیاه‌دانه خودش گرمای زیادی داره، طبعش گرم و خشک هستش. این افراد میتونن سیاه‌دانه رو به مدت 3 شبانه روز داخل سرکه نگه دارن و هر 24 ساعت سرکه رو عوض بکنن. خاصیت گرم و بخش زیادش از بین میره ولی خواص درمانی سیاه‌دانه همینطور حفظ خواهد شد، فقط قسمت طبع گرمش رو از دست میده و در نتیجه افرادی که گرم مزاج هستن هم به راحتی میتونن ازش استفاده بکنن. دوستان اون چیزی که گفتیم یک قسمتی از خواص بسیار زیاد گیاه سیاه‌دانه هستش، اما ملاحظاتی هم داره که بدونید خیلی خوبه. اولا خانم‌های باردار براشون اصلا مناسب نیست، باعث سقط جنین میشه. خانم‌هایی که شیرده هستن هم نباید استفاده بکنن. افرادی که داروهای ضد انعقاد خون مصرف میکنن براشون خوب نیست. افرادی که بیماری هموفیلی دارن اصلا نباید مصرف کنن چون فاکتورهای انعقادی خون رو دچار اختلال میکنه و براشون مضر هستش. همچنین برای افرادی که شیمی درمانی کردن تداخل دارویی داره نباید استفاده بکنن. افرادی که داروی فشار خون استفاده میکنن، همینطور که گفتم سیاه‌دانه فشار خون رو خیلی پایین میاره، پس افرادی که فشار خون بالایی دارن و قرص استفاده میکنن نباید همزمان با مصرف داروشون باشه، باید با احتیاط مصرف بشه. برای دیابتی ها هم داروی خیلی خوبی هست به شرطی که همزمان با مصرف داروهای خودشون و قرص‌های خودشون نباشه. پس با گیاه سیاه‌دانه دوست باشید، ازش استفاده بکنید ولی احتیاطات رو هم رعایت کنید. ممنونم از اینکه تا پایان ویدیو همراه هم بودید. لطفاً با لایک و سابسکرایب ما رو حمایت کنید. نظرات ارزشمندتون رو کامنت کنید. مواظب سلامتیتون باشید. خدا نگهدار.